إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. آیه 80 سوره اعراف است. در آیات سابقه الله متعال واقعه هود و سمودیا را، واقعه عادیا و سمودیا را الله ذکر کرده بود. عمل کرده مخاطبین یا مدعوین انبیاء علیهم السلام چی بوده در مقابل پیغمبران علیهم السلام و انجام و عاقبت امی قوما چی شده. از او جمله یکی هم داستان لوط علیه السلام است با همراه قومش. لوط علیه السلام پسر هاران است که برادرزاده ابراهیم علیه السلام میشه، شخصی که بالای ابراهیم علیه السلام ایمان آورده و بعد از او در منطقه که به نام سدوم یاد میشه در اونجا جاگزین شده. بعد از اینکه تقسیمات کرده ابراهیم علیه السلام اموال خوده. ابراهیم علیه السلام یک مرتبه به فلسطین سفر کرده از عراق. بعد از او چون قحطی در فلسطین واقع شده سفر به طرف مصر کرده. پس از مصر باز آمده و در اینجا چون فلسطین باز اینطور جاهای چراگاه های خوب نداشته، اموال ابراهیم علیه السلام و لوط علیه السلام زیاد بوده، در بین خود تقسیمات کرده. اردن که فعلا برش میگیم ایره لوط علیه السلام برای خود تعیین کرد و منطقه را به نام سدوم یاد میکنه. مردم از این خیلی شریر و بسیار مردم فاسد بوده، چرا که انواع خلاف اخلاقیات از یا صادر شده. راگیری در مجالس، سری مردم مسخره کردن، مسئله قمار، جنگای نعوذ بالله چیره، مرغا سگها را، اینمی اعمال یعنی اعمال غیر اخلاقی را خیلی زیاد یا مشتاق بودن. از جمله اموری که خیلی زیاد شنیع و بد است عمل همجنسگرایی یا لواط است که یا نعوذ بالله خلاف فطرت انسانیت کاری را انجام دادن که قرآن کریم تاریخی از یا را بیان میکنه. قبل از یا مرتکب این امر هیچ طایفه نشده بوده، بنیانگذار این عمل فقط یا بوده. پس یکی خودی امی عمل جرم است، دومیسته که بنیادگذاری عمل شنیع را امی قوم لوط علیه السلام کرده. اما میبینیم که انبیاء علیهم السلام در یک جامعه به چی روش های مواجه میشه، چه قسم قوم خود نصیحت میکنه و چقدر غیرت میداشته باشه. لوط علیه السلام واقعیش در بسیار سورت ها میاد. سوره هود، بعد از این سوره حجر، عنکبوت، شعرا، در پشت سر دیگه سورت ها می واقعات زیاد ذکر میشه. گوشه گوشه از واقعات لوط علیه السلام میآید. در اینجا تنها مسائل مخاطبی لوط علیه السلام امرای قومش است. در مورد از اینکه و راه های غلط در پیش می گرفتن، به عزتی میمانای لوط علیه السلام می کردن، امور اینجا بیان میکنه. چرا که اصل مقصد در سوره اعراف است که اقوام در مقابل انبیاء علیهم السلام چی عکس العمل نشان داده و انجام اقوام چی شده. انبیاء علیهم السلام به کدام شیوه دعوت داده، چی گپا را پیش کرده. الله می فرماید ولوطا روان کردیم لوط علیه السلام اذ قال لقومه، زمانی که به قوم خود میگه اتأتون الفاحشه، شما آمدن به کار بی حیایی میکنی. فحش هر گناهی که از حدش اضافه شوه، زیاد شوه، چرا که فحش چیزی زیاد میگه. بعد از او اطلاقش بالای کارهای بی حیایی زیادتر میشه. این جمعی کار خیلی کار بی حیایی است. چرا؟ به خاطر که خلاف فطرت است و خلاف اخلاق انسانی است. ما سبقکم بها من احد من العالمین، پیشی نکرده بها به این عمل فاحش من احد، هیچ کسی من العالمین از مخلوقات. از این معلوم میشه که اولین کسی که بنیاد این کار فاحشه را گذاشته قوم لوط علیه السلام است. پس شناعت این امر قبیح دیگه هم زیاد شد. الله متعال از خاطر مذمتش بیان میکنه. و کدام است؟ انکم لتأتون الرجال. قاعده است در بلاغت، هرگاه که میخواهی یک گپ خیلی بدیش بیان بکنی، یک آدم وقتی مخاطب قرار میدی برش میگی گناه کرده ای و یک دم تکان میخوره، بعد از او باز تفصیل میکنی گناهش، جزئیات گناهش بیان میکنی. اینجا الله متعال یک مرتبه کلمه فاحشه را گفت، آلی اصل گناه را برشان واضح میکنه. انکم لتأتون الرجال، یقینا شما آمدن میکنی به امرای مردا شهوتن برای پوره کردن شهوتتان، من دون النساء، بغیر از زنا،
بل انتم قوم مسرفون، بلکه شما قومی هستی که اسراف کننده هستی. اسراف زیاده روی را میگه و یا حدود الله را در نظر نگرفتن. پس معلوم میشه که اسراف از یا ام دریج است و ام در امور دیگری است. یکی از جمله نظامی که الله برای تعمیر انسانیت مقرر کرده او حدگذاری شده، پلوان داره برای خود. تا زمانی که انسانیت داخل امو چوکات و پلوان حرکت میکنه مطابق نظام الله متعال او را داخل حد مینامه. زمانی که از او تجاوز میشه اینی را بیرونی مرز میگه، بیرونی حد میگه. از او خاطر الله متعال اینجا برش اسراف میگه. در مسائلی که ما و شما در سوره بقره خوانده بودیم، در مریضی ماهواری با زنان خود هم بستر شدن، این را هم در جمله حدود شمار کرده الله متعال. چرا؟ برای انسانیت حدبندی کرده و آن چیزی را برای انسان تعیین کرده که یقینا خواسته انسان تکمیل شوه ولی مصلحت بزرگی هم در ضمن داشته باشه. الله متعال که در وجود انسان کدام غریزه را گذاشته، اگر غریزه طعام است، اگر او شراب است نوشیدن، اگر غریزه شهوت است، کلش یک حد داره. الله متعال میگه مطابق حد باید تکمیل شوه، نه افراط دو باشه نه تفرید دو باشه. چرا؟ افراط و تفرید اردو جامعه را در فساد میکشانه. اینجا ما میبینیم آلی مسئله لواط خیلی امر شنیع است. یکی خو گذاشتن زناست، چرا که زنا برای ازدواج گرفته شوه حقوق از او تلف میشه. دوم است که تنها مسئله شهوت پورا کردن موضوع تنها این نیست که تنها غریزه انسان اشباع شوه و تکمیل شوه، بلکه ای برای یک هدف بزرگ که او بقای نسل انسانی است الله متعال را مقرر کرده. پس چطور شده میتونه که یک شخص برای تخریب خود و برای از اینکه من دیگه در دنیا نباشم امی کار انجام بده؟ از او خاطر این شنیع ترین گپ است. چرا؟ زمانی که این کار صورت میگیره راه نسل مکمل منقطع میشه، دیگر در حقیقت یک انسان خود نمیخواه که در دنیا بیاد. الله متعال از او خاطر بدیش بیان میکنه. سوم گپ با وصفه که این مسئله لواط یکی از جمله مسائل خلاف فطرت انسانی است. چرا؟ فطرت هم همی کار اجازه نمیده. دیگه حتی پستی یا دونیت از حیوانات هم است. حیوانات همی کار نمیکنه با وصف که حیوان است، اما انسان چطور این کار انجام بده؟ در ضمنش الله حکیم است، هر چیزی را که منع میکنه در او حکمت خیلی بزرگ است، مضرات از او مفاسد از او خیلی زیاد میباشه. از او خاطر الله متعال از این عمل منع کرده. امروز ما و شما دیدیم که مردم غرب در کدام نتیجه رسیدن. امروز امو فحاشی قوم لوط علیه السلام در دنیای غرب به شکل قانونی انجام میابه. شما میبینید که حتی در رسانه ها منتشر میشه و با تاسف در افغانستان ما و شما در این روزا زیاد سر و صدا سر این موضوع بالا شد که نعوذ بالله شما میبینید که چه کارهای انجام داده میشه، به سطح رسانه ها نشر میشه. اما تعجب در اینجا است که همین دولت چرا انتظامی از این گپ نمیکنه؟ همیشه بعضی کسانی که چی مصاحبه میکنه علما را ملامت میکنه که علما چیزی نمیگه. اما علما به کی بگویه؟ اول همی تو کسی که مصاحبه میدی تو را به الله قسم کدام روز در جمعه حاضر شدی در شراب و کبابت مشغول هستی، شهوت تو را فرا گرفته، ملامت عالم میکنی؟ عالم بره در خانه کسی تقریر کنه، تبلیغ کنه، یا یک در مرکز علمی موجود باشه، مرکز خطبه موجود باشه که اونجا مردم آگاهی بده. امروز در افغانستان چند مراکز علمی وجود داره که درس تفسیر قرآن و حدیث شوه؟ کدام مرکز دولت اسلامی شما که نامش اسلامی میگذاره امو مهیا ساخته برای ازی که اینجا درس قرآن و حدیث شوه؟ شما بر ما نشان بده در یک منطقه. اگر برای سال تعلیمی که از طرف تعلیمات اسلامی کدام مدارس چی شده غیر از اون مضامینی که سبب ضیاع وقت شاگردان میشه، دیگه مضمونی رو در اوجه دیده نمیتونه که واقعا امو نیازمندی شاگرد مدرسه را پوره کرده بتونه. شما میبینی غیر صرف و نحو و منطق و حکمت دیگه مضمونی قرآن و حدیث به شاگردای صنف 8 ترمذی را میده، به شاگردای صنف 10 بخاری را میده. او بیچاره تعالی را حتی نمیدانه یک صیغه چیسته.
این مضامین برش مقرر کرده. زمانی که فارغ میشن تخرج حاصل میکنه از مدرسه هیچ چیزی را آگاه نمی باشه. پس ملامت علما چرا شوه؟ چقدر مساجد داریم در سطح کابل، یک مسجد که تا مسجد دیگه میری مگرم موتر کرا کنی بعد از او در مسجد دیگه برسی، دیگه مسجد تو پیدا کرده نمیتونی. اما مردمی که مفاسد اخلاقی را انجام میده کدام مردم است؟ او مردم است که در مرکز قمار جمع است، در مرکز شراب جمع است، در مرکز زنا جمع است، در مرکز نعوذ بالله بی‌حیایی جمع است، در مرکز سگ جنگی و نعوذ بالله مرغ جنگی جمع است. او در مساجد نمی باشد. چرا علما را ملامت میکنه؟ شما زمین را مساعد کرده. ملا اگه در سر منبر گپ حق میگه بندی میشه. امیال کل پر است بندی خانه از علما، اما یک شرابخور نیست، یک دانه قمارباز نیست، یک دانه سگجنگ نیست، یک دانه بچه باز نیست، یک دانه لوتی وجود نداره. عجیب. شما خود زمینه را برش مساعد کرده، باز ملامتی را هم سر علما و سر دین میپرته. این دینی را اجازه نمیده. دنیای کفر باید بدانه واخو سری ترگپا فخر میکنه. دنیای غرب ببینه انشالله پشتی سر میه در مورد شعیب علیه السلام که چرا دنیای امروزی در مادیات پیشرفت کرده. آیا این پیشرفت است و این سبب ترقی است؟ این را باز براتان بیان میکنم. اما امروز میبینیم دنیایی که خود مهذب میدانه، دفاعگر حقوق بشر میدانه، امی کارا را قانونی رسمیت داده، اجازه داده. پس از این طور دنیا آدم چطور توقع خیر داشته باشه؟ با دنیای غرب پیوستن، دموکراسی را پذیرفتن، مفهومش اینمیست که اینمی امور رسما بپذیریم. کدام مسائلی که خلاف قانون الله متعال است. الله متعال وقتی گپا را گفته، امروز ما میبینیم مجامع ما با کدام حالت رسیده. در سمت شمال در پای بچگکای خرد زنگا میده، میرقصانشه، نعوذ بالله. ببینی این حالاتی است که بسیار سخت است. یقینا علتش چیسته؟ علتش چیسته؟ دوری از اسلام، دوری از کتاب الله متعال. یک دفعه در قرآن نشسته باشن بشنون که جزای امچو عمل چیست. قرآن حالی برای شما بیان میکنه. از این خاطر الله متعال یارا گفت که شما مسرفین هستی، این عمل ناشایسته و غلط شما پیدا کرده و بعد از او هم چیسته؟ علت شما میسته که اول بنیادگذار شماسته. و ما کان جواب قومه الا ان قالوا اخرجوهم. قوم چی جواب داره به لوط علیه السلام؟ چقدر خیرخواست، نمیخواه فساد اجتماعی به وجود بیا، مردم به سوی آن چیزی که فطرت انسانیت است به او طرف سوق میده. اما مردم چی میگه؟ چی جواب داره؟ و خود دلیل مقنع دیگری نداره. چی میگه؟ و ما کان جواب قومی، نبود جواب قوم لوط علیه السلام الا ان قالوا، مگر گفتن اخرجوهم، بکشیاره، من قریتکم، از قریتان. چرا؟ انهم اناس یتطهرون، یا مردم هستند که خود پاک معرفی میکنه، یا پاک بازی را خوش داره. هم نوا خود قطما نیست، قطما خود امور ما موافق نیست، بلکه مانع ما میشه. این یک مزاحم است که در راه ما قرار داره، باید این دور کرده شود. شما میبینید که قرآن به چقدر نکته بلیغ اشاره میکنه. پیغمبر بیبی و جواب مردم بیبی. همیشه مردمی که جواب نداشته باشه در مقابل جنایات خود، مردم میگه این مردم اینی طور کار میکنه، اما شما قطعا هماهنگ نیست. امروز علمای حقانی در جامعه هیچ حیثیت نداره، مردم او را قبول نداره. علتش چیسته؟ مردم میگه قطعا هم نوا نیست، در ختم و در بدعت و در فلانی ما شریک نیسته، این مولا را باید بکشیم موابیسته، نمیگذارشه. انهم اناس یتطهرون، این مردم هست که قطعا موافقت نداره، بلکه صد رای ما واقع میشه. یک ترجمه ایسته، این مردم هم نوا قطعا نیسته، کسی که مخالفی ما باشه ما اینجا نمیگذاریم. دوم ترجمه مراد از این که انهم اناس یتطهرون، یا به یک عنوان دیگه ای گپ گفتن که یارا سیکو یارا خدا معرفی میکنه که یعنی ما خیلی پاک هستیم. نه، یا کجا پاک هستن؟ از وقت ما خوب هستیم. منظورشان چیسته؟ یعنی این مردم ها ریاکار هستن، خودنما هستن، سیکو خدا معرفی میکنه که ما اینمی طور هستیم. باز چی میگه؟ گپ در دل است، در دل آدم پاک باشه. از همون خاطر در اینجا همیشه همی طور است. یک زنی که بالکل حجاب نمیکنه، زن دیگه که حجاب میکنه او را ملامت میکنه. زنی که حجاب میکنه میگه سیکو این قدر خودنماست، سیکو حجابی چی؟ دل از او که دل ما خیلی پاک است. همین طور میگه دل ما خیلی پاک است. او را متهم به خودنمایی و ریاکاری میکنه و خود معرفی میکنه که این کاری ما خوب است. امی قسم یک آدمی که ریش نداره، ریش داره، این امی قسم متهم میکنه. یک آدمی که نماز نمیخونه، نماز خوان، امی قسم متهم میکنه.
و این شیوه همیشه در تاریخ امی رقم کسانی که مرتکب جنایت میشه میخواد جنایت به یک عنوان چی کنه، پنهان کنه، و کسی که این جنایت نمیکنه او را مورد چی بد داشتن نظر مردم قرار بده که مردم او را بد بدانه. معلوم شد لوط علیه السلام اولیا تصمیم میگیره که بکششه. فانجیناه و اهله الا امرأته، ما نجات دادیم لوط علیه السلام و اهله، اهل لوط علیه السلام. ثابت است که لوط علیه السلام یک چند اولادش ایمان قطعش آورده، دیگه کس نیست، دخترایش است، حتی زنش هم اول خوب بوده پسان چی همکار به امرای دیگرها شده. الا امرأته، بغیر از زنش او را نجات ندادیم. کانت من الغابرین، بود زن از جمله باقی گذاشته شده در عذاب الله متعال. قرآن کریم بیان از این را میکنه که نجات توسط چی میشه؟ کسی که لباس کسی باشه. الله متعال عذاب که میاره لوط علیه السلام نجات میده، لباسش که زنش است او را نجات نمیده. چرا نجات نمیده؟ به خاطر که عملی ناشایسته انجام داده، او کاری غلط انجام داده. البته مراد از این زنا نیست، بلکه مبتلا به شرک است، مبتلا شدن به شرک است. زن لوط علیه السلام بدکار نمی باشه. از امو خاطر است که خاندان انبیا علیهم السلام از نگاه عیبای اخلاقی مکمل پاک می باشه، هیچ وقت در مقابل از او چی نمیشه. اما اینجا عقیده غلط پیدا کرده، همکار با او مردم شده، او مردم خبر کرده وقتی که میمانه آمده بود. از او خاطر الله متعال یار عذاب میده. پس وا به حال او مردمایی که خود عمل نداره، خود عقیده صحیح نداره، اما مینازه به که بابا و نیاکان ما خب مردم بود. صحیح است که بابا و نیاکان خب مردم بود. تلک امه قد خلت لها ما کسبت ولکم ما کسبتم. از شما عمل خودتان معتبر است که چی عمل انجام میده. انسان باید تلاش بکنه عمل درست خود انجام بده. و امطرنا علیهم مطرا، ما فرو فرستادیم، باران کردیم بالایشان، مطرن به باران کردن. این باران عجیب بود، ناشنا بود، باران آب نبود که سبب احیای زمین شود، زمین یک تیکه چی گیاه برویه، بلکه این باران هلاکت بود، سنگ بارید. فانظر کیف کان عاقبت المجرمین، نظر کو ای پیغمبر علیه السلام یا ای مخاطب، در تو را میگم دیوال تو بشنو. داستانای انبیا علیهم السلام حکمتای خیلی بزرگ داره. حکمتش چی است؟ ما از این درس بگیریم. قوم لوط علیه السلام در مقابل خیرخواهی لوط علیه السلام کدام عمل پیش کرده بود؟ چی عکس العمل انجام داد؟ نتیجهش در کجا رسید؟ پس هر کسی که در مقابل گپای حق دعوتگرا قیام میکنه نمیپذیره، بدانه که انجامشان خراب است. الله متعال انجام عاقبتشان این قسم میکنه. از همون خاطر کدام جایی که قوم لوط علیه السلام هلاک شده او را به نام بحر میت یاد میکنه، سیالای است، حتی زنده جان در اونجا زندگی کرده نمیتونه. اما آلی امی بدبختا، امی لوطیا از غرب اونجا اوتلا ساخته برای سیاحت در اونجا میروه، نعوذ بالله، به خاطر که یاد فحاشی سابقه زمان قدیم تازه بکنه. آلی کندنکاری هم شده از زمان لوط علیه السلام، بعضی آثار هم پیدا کرده. در اینجا قرآن کریم جزای امچو عمل سنگ باریدن از آسمان مقرر کرده. البته در دیگه جای چی آواز آمده. اصلا در کدام جزایی که برای قوما ذکر میشه در هر جا مختلف، گاهی زلزله، گاهی آواز، گاهی مثل اینمی قسم باران. اصل جزا امو یک جزای هلاکت می باشه، دیگه امور همیشه مقدمات می باشه، یعنی لوازم امو جزا می باشه. از امو خاطر اول یک چیسته یک چیخ سرشان زده میشه، بیهوش واره میشه، بعد از او زلزله میکنه، بعد از الله متعال کلگی را هلاک میکنه. قرآن کریم خو جزای امچو مرتکبین جنایت سنگ باران کرده. در شریعت اسلامی این مردم چی جزا داره؟ علما غیر از امام ابو حنیفه رحمه الله دیگه کلگی قائل به ایسته که امی قسم جزایی که چیست قرآن داده این امی قسم جزا برش داده شوه. در حدیث هم است، پیغمبر علیه السلام میگه اگر شما کسی را دیده که عمل قوم لوط انجام میداد، فقتل الفاعل والمفعول به، شما قتل بکنی فاعل و مفعول به اردویشه، بکشیشه، سنگسار کنیشه، بلکه از کو خطا کردن، دیوال سرش چپا کردن، کلی از آمده. امام ابو حنیفه رحمه الله میگه در آیت دیگه در پشت سر باز میگه و کذالک نجزی الظالمین، میگه از این آیت معلوم میشه که ظالما را اینمی قسم جزا داده شوه. میگه از سر کو برده شوه، از سر کو خطا داده شوه. امام ابو حنیفه رحمه الله میگه از او خاطر در اسلام سختترین جزا در اینمی مقرر شده. چرا؟ یا مثل زناست.
کسایی که میگه که این عیناً جزای زنا سرش جاری شود. قرآن کریم میگه زنا رم فاحشه گفته و ایرم فاحشه گفته بود، از او خاطر اردو جرم مشترک فاحشه بودن است، از او خاطر این جزا برش داده شود. پس بلکه در اینجا کسایی که عادت به این گپا داره اردویش باید از بین برده شود. علت چیست؟ فساد اجتماعی است. فساد اجتماعی مختلف است، گاهی بی امنی است، گاهی رایج کردن امور غیر اخلاقی است، امور غیر فطری است، مثل که این گپ است. الله رحم بکنه. کسانی که با قرآن زندگی نکرده و یا واقعا این آیات های قرآن کریم نشنیده مبتلا به این گپ است. شما اوتلا را ببینه، دریورا را ببینه. البته اکثریت میگم در این اعمال نعوذ بالله مبتلا هستند. این بدبختی های است که دوچار اینمی جامعه میشه. الله متعال داستانه را به می خاطر ذکر میکنه که امت آگاه شوه، مرتکب این قسم جرایم نشوه، وگرنه الله متعال امو جزای را میاره که کدام چیستا برای قوم لوط علیه السلام مقرر کرده. جزاها متنوع است. گاهی طور است که حال دنیای غرب ببینه به این طور امراض مبتلاست که از سنگباران کدام خیلی چیستا زیاد سخت است. الله متعال او را مبتلا کرده. و الی مدین اخاهم شعیبا، دیگه داستان پیغمبر دیگه که شعیب علیه السلام است، در منطقه مدین است. البته بعضی گفته که مدین یکی از جمله اولاد ابراهیم علیه السلام است، لیکن این ثقه نیست. مدین یک منطقه است. شعیب علیه السلام که در اولادی ابراهیم علیه السلام میآید در اونجا روان شده برای دعوت از او. اخاهم به خاطر میگه که در مو منطقه است یا برادر نسبیشان است، یا مراد از اخ خیرخواه است. برای خیرخواهی از او الله متعال شعیب علیه السلام روان کرده. قال یا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غیره. در این صورت گفته بودیم الله ثابت میکنه که به دلیل نقلی که انبیاء علیهم السلام اول دعوتشان توحید الله بوده و امی توحید الله را به شجاعت بیان کرده، واضح بیان کرده، مهلت نداده، یعنی امی زودی کده به مردم واضح کرده. این تو نبوده ملاهای ما واری که از حکمت گفته مقتدیش نعوذ بالله یا پیرانی پیر صاحب گفته در وقت جان کندن میموره، اما توحید الله را برش نمیگه، میگه من از حکمت کار میگیرم. این حکمت نیست، این خلاف حکمت است، این مداهنت است. مداهنت ای را میگه حکم دین نادیده گرفتن به خاطر لحاظ مردم، این را مداهنت میگه. نعوذ بالله این حکمت نیست. افسوس از شیطان در نظر از یا او را حکمت معرفی کرده. انبیاء علیهم السلام مسائل عقیدوی را در ساعت اول و در روز اول اعلان کرده. قال یا قوم اعبدوا الله، میگه شعیب علیه السلام قوم ما اعبدوا الله، عبادت یک الله را بکنه، از معنای الا الله است. ما لکم من اله غیره، نیست برای شما معبود دیگه، کسی قابلیت پرستش دیگه کس نیست غیر از الله متعال.